خانم آقایون، لااقل من، لااقل نسل ما فرصت چندانی نداره. ما هممون داریم میریم، تو سراشیبی هستیم. اما یادتون باشه مثل همه طول تاریخ، مثل همه طول تاریخ، مملکتمون، وطنمون، میهنمون، زادگاهمون در خطره. 44 سال حکومت ابلهی رو به یه شکل، اپوزیسیونمون رو به یه شکل و و و و و و همه اینا رو به کار گرفتن. بازیگران صحنه شدیم که داریم به نقطه حساس انفجار نزدیک میشیم و شما میتونید، کما اینکه در طول تاریخ این کارو کردید، شما میتونید نذارید که این اتفاق بیفته. بیایید تصمیم بگیریم آدمای دیگه ای باشیم. دعوا فقط بین اسرائیل و فلسطین نیست، بین من و شما هم هست، بین من و جمهوری خواه هم هست، بین من و طرفدار نظام پادشاهی هم هست، بین من و کمونیست هم هست. بیاید قبل از این که مجبور بشیم بم سر هم بریزیم با هم حرف بزنیم، قبل از این که بچه های همدیگر رو بکشیم حرف های همدیگر رو بشنویم. اسرائیل فکر میکنه همه حق باهاشه، فلسطین هم فکر میکنه همه حق باهاشه، اما محصولش میشه صدها بچه ای که یا کشته شدند، یا پدر و مادرشون رو از دست دادند، یا پدر و مادرهایی که فرزندانشون رو از دست دادن. این سرنوشت مختوم در انتظار همه شما هم هست. کسانی که دست به طرف هم دراز نکنید، کسانی که حاضر نشید اختلافاتتون رو با گفتگو حل بکنید، چاره ای ندارید جز اینکه مسلح بشید. کسانی که مغز هم دیگر رو مخاطب قرار ندن، قلب هم دیگر رو نشانه قرار میدن. امیدوارم من و شما از اون دسته و گروه نباشیم.